سلام دوباره به شما بینندگان خوب برنامه تاک شو از شبکه جهانی تلویزیون ایران یا ITN. خب به بخش اول برنامه بخش هنری بود. اندی عزیز، عرض کنم حضورتون ما امروز راجع به این دوربین اشکالی پیدا کردیم. حالا دلیلش هم میگم چرا. دلیلش هم دارم یک پایه اینجا گذاشتن چون نورم زیاد داره میتابه به چشمان من. من همیشه فکر کنم این سه پایه دوربینه. منو ببخشید. حالا آقای آتون من گفتم آقا اینه، گفتیم چشم. به هر حال در بخش دوم برنامه، بخش اقتصادی عرض کنم هستش و در گذشته شاهد حضور سرکار خانم مینا پورنگ در برنامه تاک شو بودیم و خوشبختانه صحبت‌های ایشون و مطالب ایشون و توصیه‌های ایشون بسیار مورد توجه قرار گرفت. سرکار خانم مینا پورنگ بیش از 30 ساله در زمینه وام و همچنین در زمینه ریل استیت فعال هستند و ایشون یک بروکر هستن و در این مدت هم شاهد خدمات متعدد خانم مینا پورنگ بودیم و بسیاری از عزیزان ما صاحب خانه شدند و توانستن وام های بسیار مناسبی رو دریافتن. خانم مینا پورنگ دعوت کردم که یک بار دیگر در برنامه تاک شو حضور پیدا کنن. این برنامه مثل برنامه قبل قابل توجه همه عزیزانی هستش که چه صاحب خانه هستن چه صاحب خانه نیستن. خانم مینا پورنگ سلام به شما. سلام، خیلی متشکرم، خیلی ممنون و خیلی متشکرم. دوربین من اینه، خیلی از شما ممنونم. سلام خدمت همه هموطنان عزیز در هر کجای دنیا که هست. خب خانم، ما یک ماهی از صحبتمون میگذره با شما. بله. در این مدت چه اتفاقاتی افتاده خانم؟ حقیقتش آقای سروند، ملک یا ریل استیت، خرید و فروش املاک یا گرفتن وام، چیزی نیستش که در یک ماه تغییر بسیار اساسی، اتفاق اساسی بیفته. خب همونطور که براتون قبلا هم گفتم، قیمت‌های مقداری به طرف پایین اومده. الان اگر شاخص‌های قیمت‌ها رو نگاه کنین در هر همه جای کالیفرنیای جنوبی، که من تخصصم البته در کالیفرنیای جنوبی، نگاه کنین می‌بینین که تمام خانه‌هایی که برای فروش بوده، اگر قیمتش مناسب نبوده با زمان، به طرف پایین اومده. به طور کلی امروز داشتم فکر میکردم که، چون میدونم که همیشه شما سوالتون رو با این شروع میکنین که وضع اقتصاد به چه صورته، من برای شما عزیزان اینطوری بگم که دنیا به خاطر اینکه داره تغییر پیدا میکنه از صنعتی به تکنولوژی، البته این تغییر مدت زمان طولانیه که در حال اتفاقه. یعنی شما اگر سالای 1980 به این بر نگاه کنین، خیلی همه چی تغییر کرده. دنیا روز به روز کوچیک‌تر میشه. و به خاطر اینکه این تغییر بسیار کلی و اساسی هست، اون چیزهایی که در زمانهای سالای 1990، سالهای 2000 ما بهش نگاه میکردیم برای خرید و فروش، برای گرفتن وام، الان دیگه اون به اون مسائل نگاه نمی کنن. یعنی خیلی چی؟ مثلا خیلی همه میگن که خب الان که مدارس باز شده، آیا خرید فروش به خاطر این عوض شده؟ اصلا به این صورت نیست، چون شما اگر نگاه کنید در دنیا، در خیلی از کشورها که پول دست مردم هست، جمعیت به طرف کاهش هست به جای اینکه رو به افزایش باشه. یعنی بچه دار کمتر میشن، آدم ها میان مثلا ازدواج میکنن ولی بچه ندارن. برای مدرسه واقعا اون تاثیر گذشته رو، چون ما در امریکا، وقتی که من به امریکا اومدم، به خاطر دارم که وقتی مدرسه شروع میشد، تبلیغات برای مدرسه یکی از چیزای خیلی اساسی بود. الان هی هر روز کمتر و کمتر میشه. به خاطر تکنولوژی همه این چیزها عوض شده. و اگر شما میبینین خرید و فروش به طرف پایین رفته، حتی نوع جنگ هم عوض شده. جنگی که در دنیا هست، از اون حالت 1960 دیگه با اون جنگو نداریم. ما جنگ الان در دنیا هست، ولی یه جور دیگه است. و به خاطر همینه که ما کاهشو در خرید و فروش میبینیم. البته اینو براتون بگم که
اگر ما درون کشور کاهش می‌بینیم، یعنی کمتر خرید و فروش میشه به خاطر اینکه شرایط گرفتن وام سخت‌تر شده، افرادی که خارج از کشور هستن خیلی بیشتر میخوان در امریکا سرمایه گذاری کنن. صحیح. چون اینجا رو امن‌ترین جا میدونن. یعنی خودشون هم تمایل دارن در اینجا زندگی کنن یا نه میخوان یه سرمایه گذاری کنن برگردن کشور محل زندگیشون. اونو واقعا شخصیه، نمیدونم چه کار میخوان بکنن، ولی خب در این شکی نیست که اینجا یکی از کشورهاییه که واقعا اکثر افرادی که میان اینجا و سرمایه گذاری میکنن به خاطر این کارو میکنن که نمیخوان اینجا، میگن همه تخم مرغاشون رو توی یک سبد نذارن، نمیخوان، میخوان پخش کنن. و اینجا یکی از امن‌ترین کشورهای دنیاست هنوز، چون خب خیلی فاصله داره از همه جاهایی که اتفاق امریکا در یک قاره دیگه است، در یک جای دیگه است. و شما میبینید که افرادی که از آسیای دور هستن خیلی میان اینجا و سرمایه گذاری میکنن به همین دلیله. کشورهای عربی میان اینجا سرمایه گذاری میکنن و خود ایرانی ها. خانم مینا پورنگ، عرض کنم حضورتون، در هفته گذشته میدونید که مدتی جهان با یک بیماری به نام ابولا روبرو هست. در هفته گذشته یک موردی در نیویورک پیدا شد و در خبرها آمدش که همون یک موردی که در نیویورک پیدا شده و اینم اون آقا پزشک بودن، اون پزشکی بودن که در یک از همین کشورهای آفریقایی برای معالجه رفته بودن، اشاره کردن که قیمت نفت به خاطر همون یک مورد اثر گذاشته و آمده پایین. آیا این در ریل استیت هم تأثیر میگذاره؟ ببینید، من فکر نمی کنم که همه چی میتونه به این سرعت تأثیر مستقیم داشته باشه. به یاد داشته باشین اگر در کشور امریکا که شما میدونین که چندین و چند برابر شرایط سخت‌تره وقتی که کسی وارد این کشور میشه، اینجا به حد، ببینید یه چیزی که در امریکا، من امریکا بیشتر عمرم امریکا زندگی کردم و خدمت هموطنانی که در امریکا نیستن، اونایی که در امریکا مدت زمان طولانی بودن میدونن، ولی اونایی که امریکا نیستن بدونن که تو امریکا میدونی که آدما تمام مسائل رو موشکافی میکنن. مثلا متخصص در یک کاری رو موشکافی میکنن و تخصص در تخصص در تخصص میزنن. حالا همین مسئله که راجع به این وایرسی که اومده جدید، امریکا انقدر باریک میشه تو این قضیه که اگر کسی بخواد، ما بخوایم بگیم که ریل استیت یا املاک تاثیرگذار باشه، اینجا یکی از آخرین کشورهایی خواهد بود. چرا؟ به خاطر اینکه اینجا شرایط چندین و چند برابر سخت‌تر میگیرن رو همه چی. یعنی الان مثلا وقتی شما از کشور دیگه تو امریکا وارد میشین، حتما خوندین تو خبرها که چقدر شرایط رو سخت‌تر کردن. یعنی آزمایش میگیرن آدمایی که از اونور میان. از نظر اینکه روی ریل استیت تاثیر گذاشته، به هیچ وجه من تأثیری نمیبینم. یعنی اصلا صحبتی راجبش نبوده. اصلا که خانم مینای پورنگ، همونطور که در آغاز اشاره کردم، 30 سال در زمینه ریل استیت و لون وام تجربه دارن در بتر لون اند هومز. تلفن خانم مینا پورنگ رو از کارگردان فنی برنامه آقای آرتین خواهش میکنم بر روی صفحه داشته باشیم. کد 949-552-6060، کد 949-552-6060 و همچنین 20-30-316 این تلفن آقای پورنگ بود، من تلفن ازشون گرفتم. 500 بعد تلفن آگهی بهتر بخاطر داریم موقعی که آقای پورنگ این تلفن 310-20-30-316 سرقت بردم تلفن 20-30-316 آقای پورنگ هم لطف کردن امروز با همسر گرامیشون تشریف آوردن و خوشحالم که در استیدیو ایشونو میبینم. بله، تلفنشون هم که با ایریا کد 310-20-30-616 بله درست درستم جواب دارم. بله بله و روی صفحه تلویزیون میبینیم. خانم آرت، اینجا این شماره باشه بر روی صفحه و یک موردی من در فعالیت های یک موردی رو من در یک موردی رو در فعالیت‌های شما
در رزومه کاری خوندم که وام‌های مسکونی بدون درآمد، بدون مدارک درآمد در دفتر شما انجام میشه؟ بله. ببینید، این صحبتی بود که چند هفته قبلم ما صحبتش کردیم چند بار. افرادی که خارجی هستن این سوال از من کردن و پرسیدن که اگر ما به عنوان شخصی که در ایران هستیم میاییم، ما در ایران زندگی میکنیم، میاییم اینجا میخواییم وام بدون مدرک درآمد بگیریم، به خاطر داشته باشین که ما به خاطر اینکه در با ایران رابطه مستقیم امریکا نداره، شما از هر کجای دیگه دنیا باشین مسئله‌ای ندارن بدون مدرک درآمد. تحریم ها لغو بشه، این شامل همین پروژه شما هست؟ بله. این تحریم ها لغو بشه یا شما ایرانی باشین در کشورهای دیگه باشین مسئله ای ندارین. حالا که اسم ایران آوردیم، من به امیر یک سلام، بچه خواهرم پارتی بازی کنم یک سلام بکنم، چون گفتم عمه‌شم، گفتم سلام کنم. یه وسط صحبت شما تلفن تو رو نگاه میکنیم، من وسط کار دارم با بچه خواهرم سلام میکنم. من اشتباه هم من بودش که من میرو نه خواهش میکنم، شما میدونم یک نفره واقعا بسیار مشکله دارین همه کار انجام میدین. ببینید، بدون مدرک درآمد حدودا سالهای 1980 وقتی که من برای چند تا بانک آندررایتر، کسی که مدارک وامو بهشون میدن، کار من وقتی که شروع شد و ما این مدارک رو نگاه میکنیم و ببینیم که ریسکی که بانک ور میداره به چه صورته. یعنی کار ما به این صورت بود که در سکیوریتی پاسیفیک بانک وقتی که خیلی جوان بودم، من اونجا کار میکردم که این بانک رو بانک آف آمریکا خرید سالیان بسیار دور در سنچری سیتی. یکی از کارهای ما آندررایتینگ بود که بعد از اونجا برای کمپانی‌های دیگه سال 1980. کار آندررایتینگ در اون موقع به این صورت بود که الانم برگشتن به همونجا که ما مدارک درآمد و مدارک مثلا پولی که شخص داره رو می‌ذاشتیم و ببینیم که آیا اینا واجد شرایط هستن که وامی بگیرن یا نه. بله. ولی در سال‌های 2000 و می‌خوام بگم از سال‌های 1995 تا سال‌های 2000 بله تا سال‌های 2000 تقریبا این من یکم ببخشید مثل که بعد از سال‌های 1995 تا سال 2000-2005 اینها شروع کردن به وام‌هایی دادن که هیچی از هیچ کسی نمی‌خواستن. بله. یعنی نه مدرک درآمد می‌خواستن، نه می‌خواستن ببینن پولتون از کجا آوردین، و اینا باعث این شد که این گرفتاری‌هایی که در امریکا به وجود اومد. بله. بعد از اون یک قوانینی گذاشتن که در امریکا بانک‌های امریکایی به هیچ وجه نمیتونن وام‌های بدون مدرک درآمد بدن. بله. بانک‌های امریکایی، بانک‌هایی که زیر قوانین بانکی امریکا هستن. بله. خب نمیتونن این کار رو انجام بدن. روی این حساب بانک هایی هستن که بانک های امریکایی نیستن، یعنی پولشون از کشورهای دیگه میاد. بله. اونها حاضرن وام هایی بدن که بدون مدرک درآمد باشه. ولی اگر بخواین این وام ها رو ازشون بگیرین و به امریکا بیاین و سرمایه گذاری کنین، نمیتونین از کشورهایی باشین که امریکا با اونا داد و ستد نمیکنه. غیر قانونی که ایران خب یکی از اون کشورها سلام. بله. البته الان شرایط میگن بهتر شده، من بله. زیاد راجع به این اطلاع ندارم. حالا خانم پورایی، من الان فرض بفرمایید در انگلستان هستم. بله. یا در دبی هستم. بله. یا در ترکیه هستم. بله. من اونجا دارم زندگی میکنم. بله. ولی میخوام یه همچین بهترین شخص خواهیم بود. آه. به خاطر اینکه بهتون وام میتونیم براتون وام بگیریم، 40% باید پیشقسط بذارین. بله. 40% باید بذارین. بهره ها بسیار عالیه. بهره من جمعه که نگاه کردم تقریبا حدود 4.5 برای 15 ساله ثابته و شرایط بسیار خوبی براتون دارن. بله. و خب 40% شما دارین میذارین. یعنی کافیست که فقط با شما تماس بگیرن یا بعد چی کار بعد درخواستنامه پر میکنیم؟ نه الان من الو بله. سلام، من سپروند هستم. بله. در دبی زندگی میکنم. بله. خانم مینا پورن چی کار کنم من؟ بله. خب با شما خوری خونه داشته باشین که بخواین روش وام بگیریم، باید اول بیاین امریکا یه خونه بخرین. اول من باید بیام امریکا. خب باید یه خونه بخرین، نمیشه که همینطوری. مگر اینکه اینجا اگه خونه داشته باشین بخواین تغییر وام بدین، میتونیم براتون تغییر وام بدیم بدون مدرک درآمد. اگر خونه نخریدین خب باید بیاین خونه اول پیدا کنین یه خونه بخرین. پس این حضور من در امریکا ضروریه برای این کار. اگه کسی دارین که بتونه برای شما امضا بکنه، یعنی واجد شرایط این باشه که برای شما امضا بکنه، چی میگن بهشون، وکالتنامه داشته باشه، مسئله نداره، میتونین اون شخص بیاد خونه رو بپسنده و خونه رو براتون پیدا میکنیم، وام هم براتون میتونیم بگیریم.
خیلی جالبه. خیلی جالبه. منتها باید وکالتنامه از طرفتون داشته، از طرف شما داشته. 40% پیشخصم می‌ذارین و فقط باید جایی که زندگی می‌کنین می‌پرسن خب شما مثلا کاری دارین، بیزنسی دارین، پول دارین؟ بله. خیلی هستن که پدر مادرشون پول دارن و میگن مثلا ما پول داریم کار می‌کنیم. بله. پس این در واقع به غیر از اون مسئله تعلیمی که بهش اشاره کردیم، بله، مورد دیگه‌ای نداره، هیچ محدودیت دیگه‌ای نداره. حالا اگه ما فهمیدید که اگر من در ایران باشم متاسفانه شامل این طرح نمیتونم بشم. نه، چون نمیتونیم ما از ایران با ایران با افرادی که در ایران هستن مستقیم کار کنیم، مگر اینکه این تحریم‌ها لغو بشه، مگر اینکه این شخصی که در ایران هست سرمایه گذاری هایی داشته باشه که در کشورهای دیگه هست، بعد از اون کشور بخواد بیاد اینجا سرمایه گذاری. یعنی مثلا در چین سرمایه گذاری دادن یا در دبی یا در جای دیگه. ایرانی ها ماشاءالله همه جا هستن، همه جای دنیا هستن. اگه در کانادا باشم خانم اونم بازار مسئله. بسیار عالی. تلفن های خانم مینا پورنگ 949-552-6060 و کد 310-20-3-616 می توانید با ایشون تماس بگیرید. در Better Loan and Home، Better Loans and Home Realty. Better Loans and Home و Better Loans هم دو یعنی هم ما قسمت دیویژنه ریل استیت داریم که خرید فروش املاکه، بله، هم گرفتن وام، هر دوش میتونیم و البته من بروکرشون هستم، ولی خب من وقتی هموطنان زنگ میزنن باور کنین مثلا آدم احساس ایرانی هایی که زنگ میزنن دوست ندارم مثلا به خارجی بگم باشم کار کنه، برای اینکه آدم احساس نزدیکی باشم میکنه. اینقدر آقای سربن مهربون هستن و صحبت که میکنن مثل که مثلا از قدیم آدم رو میشناسن. نمیم میگن که خانم نمیشه مثلا این بهره رو دو درست نه اتفاقا یه خانم به من زنگ زدن گفتن که من میخوام حتما بیام ازت خونه بخرم، ولی بگو چه شکلی لاغر شدی. گفتم من والا اینجا آدم اینقدر کار میکنه خود به خود لاغر میشه، نمیتونه وقت وقت داره غذا بخوره. خب خوبه دیگه، این تلفن ها چاشنی مسائل روزمره کاریه. خانم مینا، شما آماری در دست دارین که در جنوب کالیفرنیا، بله، یا به طور کلی در کالیفرنیا، ولی بیشتر فعالیت شما، دامنه فعالیت شما در جنوب کالیفرنیا، بله، هست. آیا لیستینگ وجود داره که چه تعداد خانه الان اویلیبل برای خرید و فروش؟ بله، ببینید لیستینگ وجود داره که چه تعداد خانه برای خرید و فروش است. این مسئله بسیار مهمیه به خاطر اینکه خیلی به من تلفن میکنن و میگن ما تبلیغ شنیدیم که مثلا خانه برای فروش 50,000 دلار در کالیفرنیا. درسته. شما در کالیفرنیا میتونین خانه برای 50,000 دلار پیدا کنین و میتونین خانه برای دیگه نمیدونم 40-50 میلیون، بستگی به منطقهش داره. درسته. آمارو من میتونم بهتون بدم، مثلا میگن حد متوسط خانه در کالیفرنیا به طور کلی حد متوسط بس، اگه حساب کنیم بینیم 500,000 دلار تا 600,000 دلاره. بس. ولی مسئله مهم اینه که شما باید ببینید که وقتی تبلیغ برای شما میشه این خیلی مهمه، چون اینجا میگن میسلید کردن، یعنی خبری به شما دادن که خبر واقعی نیست. فالس ادورتایزینگ میشه تقریبا. من خودم یه روزی تبلیغ شنیدم، خود من که تو کار خرید و فروش املاک هستم، که در تکساس زمینی هست که مثلا 3 هکتاره و برای 3,000 دلار. گفتم چه قیمت خوبی، من برم این زمین رو بخرم. ولی چون خودم تو این کار هستم به اداره اون شهر در تکساس زنگ زدم و گفتم اینجا کجاست؟ گفت اینجا یک برهوتیه که سالیار سال برهوته و هیچ آب و برق و اینا هم نداره و ما فکر نمی‌کنیم برای 200 سال آینده هم آب و برق اونجا بذاریم. و این خب خیلی منطقی بود که کسی که می‌خواست اینو بفروشه واقعاً داشت از سرش واز می‌کرد. شما اینجا می‌تونید خونه پیدا کنید یک کنار زندان اصلی شهره و 50,000 دلاره. ولی خب مطمئنم نمیخواین اونجا سرمایه گذاری کنین، میدونین؟ یعنی مثلا شما وقتی که میرین به طرف بیابان‌های اینجا که میرین به طرف ریورساید کاونتی که میرین، زمین اینجا هست 5,000 دلار، یک هکتار، دو هکتار. ولی این نشان دهنده این نیستش که شما دارین سرمایه گذاری خوبی میکنین. یا یه خانمی من زنگ زدن گفتن به من که تو سان دیگو شما میتونین زمین بخرین 20,000 دلار. درسته. تو سان دیگو شما میتونین زمین بخرین 20,000 دلار. ولی کجا دارین زمین میخرین؟ بالای تپه است، وسط تپه است، پایینه، کجاست؟ باید بدونین. خیلی مهمه در کالیفرنیا شما وقتی خرید و فروش میکنین
با الانم که خدا رو شکر هر کجای دنیا باشین از روی گوگل مپ میتونین رو ساتلایت نگاه کنین چقدر آبادی دور براتونه. درست. اگر آبادی نیست فکر نکنین، خود کل کالیفرنیا من شنیدم به اندازه ایران بزرگه. درست میگم اینو؟ من واقعا من اینو شنیدم، البته ممکن اشتباه بگم نمیدونم. درست میگم کسی که اونجا فکر میکنم من اینو شنیدم که تقریبا میگن به اندازه کل کالیفرنیا میتونه به اندازه ایران باشه. شاید اشتباه بگم. برای همین شما فکر نکنین در یک منطقه کوچیکی دارین خرید و فروش میکنین یا در یک منطقه میدونین خیلی نزدیک به همه. اینجا انقدر ما زمین خالی داریم، انقدر جایی هست که هنوز غیر محدود است، یعنی نه آب اونجا هست نه برق هست نه گاز هست و طوری هم نیست که ما بریم. خیلی میگن مثلا منطقه‌ای هستش که اینجا من افرادی هستن که مثلا براشون بردم خونه خریدن باغ‌های آووکادو، یعنی آووکادو همون میوه‌ای که تو سالاد می‌ریزن. می‌خوام ببینم ایران هست یا نه. و اونجا اینجا خرید و فروش زیاد برای این میوه هست و قیمت خیلی خوبی داره. برای افرادی که این جا رو خریدن باید اونجا مثل ایران چاه می‌زدن. برای چاه زدن مثلا اینجا 10 تا 15 هزار دلار در سال خرجشه. چرا اینو خرج میکنن؟ برای اینکه خرجی که برای آب برای اون مناطق هست به مراتب بیشتره. برای همین شما وقتی یک تبلیغی براتون فرستاده میشه یا گفته میشه باید منطقه رو بازرسی کنین، مطمئن بشین اون منطقه به درتون میخوره. بهترین نوع سرمایه گذاری در حال حاضر در کالیفرنیای جنوبی، اگر شما میخواین از کشورهای دیگه بیاین و سرمایه گذاری کنین و منبعی درآمدی داشته باشین، چند واحدیه. چند واحدی. ولی این من جوابمو نگرفتم. من گفتم چه تعداد خانه و آپارتمان الان آماده برای خرید فروشه جز دیستینگ در جنوب کالیفرنیا؟ در جنوب کالیفرنیا دقیقش رو نمیدونم، ولی میدونم که حدود 1.5 میلیون آخری بودی که ماچس کرد. فقط نه فقط تو خود کالیفرنیا، تو کل کالیفرنیا. کل کالیفرنیا. تو جنوب کالیفرنیا مثلا اگه من بگین شما مثلا در لس آنجلس کانتی مثلا من بگین. تو لس آنجلس کانتی که ما بگیم قسمت بندی می‌کنیم، کدوم قسمت رو می‌خوایم؟ می‌دونید ولی تو قسمت لس آنجلس کانتی میشه. داره. مثلا شما بیا بگیم تو انسینو چند تا خونه برای فروش است. از نوع آپارتمان می‌خواین یا برای خونه می‌خواین؟ اگه برای خونه من بگین هفته قبل مثلا من بگم سرچ کرده باشم، گشته باشم 150 تا در کل خود انسینا بخواین حساب کنین. 150 150 واحد. اوکی 150 واحد. ولی خیلی خوبه. ما خب ولی ببینید قیمت وقتی که تعداد به طرف بالا میره و قیمت به طرف پایین میاد، اینونتوری بیشتر میشه و قیمت به طرف پایین میاد. این نشون دهنده ای که مارکت داره پر میشه از خونهایی برای فروش. برای همین شما تعداد دقیقش رو نمیتونین. این برابر همون سوالی صحبتی نمیشه که منطقه خوب منطقه بد. یعنی اگر بخوایم بگیم همین انسینا خوانا با توجه به این تعداد شامل منطقه خوبی داریم مثلا بگیم انسینا. ببینید انسینا در یک زمان واحد خالی در زمانی بود که انسینا وقتی شما میگفتین منطقه انسینا، انسینا جز به یک مناطق بسیار عالیه ولی بود. الان به اون صورت نیست. اونایی که اینجا زندگی میکنن میدونن. شما میدونید که اینجا ما یه ونچورا بولوارد داریم که سات بولوارد و نورت بولوارد کاملا تقسیم بندی میکنه. چی تقسیم بندی میکنه؟ واقعا فریوی که تقسیم بندی میکنه. داره. چون شما میدونید که فریوی 101 به موازات این ونچورا بولوارد میره. داره. چرا ونچورا رو گذاشتن؟ به خاطر صدایی که فریوی میگیره. برای ما ونچورا رو گذاشتیم بوردرمون. ده. حالا شما وقتی انسینو راجع به انسینو دارین صحبت میکنین، وقتی انسینو رو شما میرین به طرف اون طرف فریوی میرین، منطقه کاملا تغییر پیدا میکنه الان. بله. چرا منطقه پیدا تغییر میکنه؟ برای اینکه در زمانهایی که وام آسون شده بود، هر کسی از هر کجای دنیا به هر صورت درآمد رفت خونه خرید. بله. حالا شما حساب کنین اشخاصی که تونستن بدون مدرک درآمد بدون پیشخص برن صاحب خونه بشن و فکر کردن مثلا کارشون بساز و بفروش، نه به صورت بساز و بفروشی که اینا که فلیپ می‌کنن، مثلا آدم‌های معمولی که مثلا فقط کارشون ساختن دیوار بوده، رفتن یه خونه خریدن به حساب اینکه خب ما این خونه رو می‌خریم و می‌سازیم و می‌فروشیم و سطح خیلی بالایی از زندگی نداشتن. یه دفعه اومدن این خونه رو چیکار کردن؟ به 4 تا 5 تا 6 تا اتاق تقسیم کردن و مدل خونه رو تغییر دادن، منطقه رو به طرف پایین آوردن. ما صدمه به غیر از صدمه فورکلوجرای ما برای چی بوده؟ فورکلوجرها برای این بوده که بانک ها خونه ها رو دستشون مونده، برای اینکه افرادی که صاحب این خونه ها شدن خونه ها رو به غیر از اینکه اومدن رفتن صاحب شدن خونه ها رو نگه نداشتن، بازسازی خونه ها رو
بدتر از اونی که بوده بله بله گذاشتن. برای همین صدمه از چند طرف اریهام خورده و خب الان با تایید کردن مارکت بهتر میشه، ولی الان مارکت مارکتیه که خونه برای فروش زیاده، قیمت ها به طرف پایین اومده. اینم تا ابد نیست اونایی که میخوان خرید کنن، چون همیشه ما اکستریم رو نگاه میکنیم. وقتی به طرف بالا میره فکر میکنیم برای همیشه بالا میره، وقتی به طرف پایین میاد فکر میکنیم برای همیشه پایین میاد. همیشه دیل در مارکت هست. حالا شما انسینو رو مثال زدید، ولی کل سارین کالیفرنیا رو اگه میخوایم پینگ پونگ کنیم، مثلا من میتونم براتون دقیقش رو براتون بیارم اگه شخصی میخواد بدونه. یعنی اگه میخوان بدونن دقیقاً چند. من همین فقط میخواستم یه آماری دست خودم بیارم. حالا اگر بخوایم این انسینو رو ما مثال زدیم، اجازه بدیم در بریم سمت ایرواین و آنهایم هیلز و لاگونا نیگل و اون سمت، یا برعکس تازان اوکس و وستلیک و اونجا ها رو شما چه شرایطی میبینید؟ ببینید تمام مناطق باید اینطوری حساب کنید، لس آنجلس، وستلیک، سنتر الان صحیح. یعنی تقریبا میتونیم بگیم که حد وسط بذاریم. ایرواین، اورنج کاونتی، یکی از پولدارترین شهرهای کالیفرنیای جنوبیه. چرا؟ برای اینکه گرونترین خونه هایی که بعد از ملبو شما پیدا میکنین داره. کجاست؟ نیوپورت کوست، نیوپورت بیچ. الان این بسکتبالیست هایی که خیلی معروفن نیوپورت کوست زندگی میکنن، که تو تیم های لیکر و اینا هستن. خونه های گرون، خونه های 20 میلیونی 30 میلیونی اونجا هست. ایرانی هم هستن اونجا خانم؟ بسیار زیاد، بسیار زیاد. و اکثر ایرانی هایی که اونجا هستن شما از نوع پزشک و حکی، از نوع وکیل، دانشمند، دانشمند واقعا یعنی تحصیل کرده هایی به سطح خیلی بالا. خوشبختانه ایرانی ها اکثرشون بچه هاشون حتی پدر مادری که اومدن و زحمت کشیدن تحصیلات خیلی بالا، مثلا من خود من، مثلا من پروفسور که نیستم، از سطح خیلی عادی تحصیلات داشتم. ولی ایرانی ها خوبیش اینه که بعد از انقلاب وقتی اومدن بچه هاشون، چون سیستم ما این بوده که همه ما درس مدرسه رو دوست داریم، هممون، برای این بچه ها رو پوشتن که درس بیشتر بخونن. برای همین بچه های اونان که خیلی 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 کمک کردن به رشد این شهر. یعنی در واقع اون محیط محل زندگی تأثیر میذاره در آینده بچه ها. دقیقا. و هر وقت شما نزدیکتر به آب میشین، هر جای دنیا که باشین، قیمت ها گرونتر میشه. میدونی چرا؟ برای اینکه منطقه محدوده دیگه، نزدیک به آبی. بله. نزدیک به آبی در بهترین جای دنیا. حالا از این طرف بریم به سمت وستلیک و تازانوکس و اون طرف. وستلیک و تازانوکس براتون میگم. وستلیک و تازانوکس در اگه شما به سیتی برین، به شهر اداره شهر برین، خواهید دید که در دست رشد الان سه چهار تا کمپانی بسیار بزرگ تکنولوژی قرارداد بستن که اونجا دارن شرکتاشون رو باز میکنن. و به شهر که بریم میبینیم و این شهر، این شهرها تازانوکس، وستلیک آینده بسیار خوبی داره با ترینایی که دارن میذارن اینجا، برای اینکه دارن کانکت میکنن همه رو. الان شما میتونید مثلا منطقه‌ای هستن که اونجا قیمت‌ها میدونید که شما 5 میلیون، 6 میلیون، 7 میلیون تا 10 میلیون در گیتد ایریا هست. فقط تنها ایرادی که این مناطق داره باد زیاد اونجا میاد. و کسایی که من اونجا مثلا خونه براشون گرفتم، تنها ایرادی که از اون مناطق گرفتم باده. برای آب هوای خوش، منطقه سیف و بله. بسیار بله. اونجا هم به خاطر تحصیلات خیلی از ایرانی‌ها ترجیح میدن که بچه‌ها بله. در اون آگورا، مناطق وستلیک، تمام مناطق مدارس بسیار عالی داره. حالا طرف ما چطوره؟ برنفود، برنفود که شما دیگه شما برنفود تا زمان اوجه معروف اونقدر نبود، ولی الان دیگه نه. برنفود شما برنفود میدونید، برنفود واقعا جز مناطق بسیار گرانه. بله. شما برنفود زندگی میکنین؟ آقا خونه تو نمیخوام بفروشین. من خونه ندارم، من اجاره نشینم. جدی؟ حالا شما فکر میکنید اجاره نشینی بهتره یا داشتن منزل؟ خب این سوال، سوال بسیار جالبی. مرسی خانم. ببینید من این گفتگو رو با چند تا از هموطنان داشتم. داشتن خانه، هیچ کسی مجبور نیست صاحب خانه بشه به هر صورتی شده، با هر ببخشید اینطوری صحبت کنم بدبختی شده آدم من با صاحب خانه بشم. این اشتباه محضه. دلیلی برای داشتن خانه هست. آدم وقتی که
مثلا من دیگه تو این سن اگه برم یه وام 30 ساله بگیرم دیگه میدونم که نمیخوام در سن 80 سالگی قسط بدم. منطقی نیست اصلا، ممکن زنده نباشم اون موقع. من داشتم صحبت میکردم با یه ایرانی هموطن بسیار حرف شیرینی زد، گفت ما در قدیم پدر مادرمون برامون ملک میذارن، ما الان برای بچه‌هامون مورگیج میذاریم. راست میگه. برای همین آدم باید منطقی فکر کنه. نه، اجاره نشینی بعضی اوقات خیلی بهتر از صاحب خانه بودن. باید نگاه کنیم به شرایط خودتون، به شرایط درآمدتون، به شرایط پسندازتون. اگر شما پسندازی تا الان نمیتونین ماه به ماه داشته باشین، من به یکی از هموطنان گفتم چی فکر میکنین که اگر از الان $1000 قسطتونه که دارین کرایتون رو دارین میدین نمیتونین پرداخت کنین، چجوری دارین فکر میکنین که ممکنه $1500 رو ماه دیگه با خرید خونه بتونین بدین؟ بله. چرا پسنداز ندارین؟ اگر میتونین بدین باید $500 پسنداز داشته باشین. بله. برای همین هر کسی شرایط خودشو داره برای خرید خونه. الان خانم پورنگ، زمان برای گرفتن لون که شما بروکر در این زمین هم هستین چقدر وقت لازم هستش؟ یعنی چقدر طول میکشه؟ بله. وام ما میتونیم برای شما دو هفته سه هفته میتونیم ببندیم براتون. ولی اگه همه مدارکتون رو داشته باشین. مدارک شامل چی هست؟ مدارک شما به طور کلی وقتی شما میخواین صاحب خانه بشین، مخارج خانه رو حساب کنین که قسطتونه، مالیاتتونه، بیمه خونه است و اسوسییشن پولی که برای واحدا میدین، باید تقریبا 45 تا 47% از درآمدتون بله خرج این بشه. مدارک دو سال گذشته درآمدتونه. بله. و مدارک پسندازتونه، حساب بله. بانکیتونه و تقریبا همین. چیز دیگه نمیخواد. یعنی کسانی که در این شرایط نباشن محکومن دیگه؟ محکوم نیستن. حقیقت همینه که شما فکر کنین که اگر ما گروس رو نگاه میکنیم، یعنی قبل از مالیات، شما اگر قبل از مالیات 45% پولتون رو بذارین برای مخارج خانتون، یعنی 55% براتون میمونه برای مبقی خرج زندگی. نه. در امریکا مخالف اینن که شما 70% از زندگیتون رو خرج زندگیتون بذارین برای خانه و 30% بذارین برای خرج خوراک و پوشاک و گس و برای اینکه زندگی خرج داره. بله. منطقی اینه که واقعا بیشتر از 50% برای کرایه نره. شما خودتون اگه مثلا $2000 درآمد داشته باشین یا $5000، مثلا بگید $10000 درآمد دارین، آیا حاضرین بریم $5000 کرایه خونه بدین؟ نمی‌کنین این کارو. بله. برای خرید خونه هم همینطوره. نباید شما بیشتر از اون بدین. منطقی نیست. بله. آیا دولت امکاناتی رو در اختیار این اشخاصی که تا اوریج این شرایطی که شما نام بردید نداشته باشه، آیا کمکی در این رابطه برای این اشخاص می‌کنه یا نه؟ دولت فقط در جایی به شما کمک میکنه که بخواد یک منطقه رو بازسازی کنه، مثل قسمت آنهایم. دولت اومد و دولت هم نه، دولت مرکزی، دولت محلی، دولت اون محلی اومد و گفتش که من به شما وام میدم به اشخاصی که میخواستن اونجا خونه بخرن در منطقه‌ای که خیلی خوب نبودن. و وام هایی که دادن این بود که یه وام اول شما خودتون میگرفتین، وام دوم اونا میدادن بدون بهره که میخواستن منطقه رو بازسازی کنن. بانک های اینجا، بانک های با اینکه پشتوانه هاشون الان دولتیه به خاطر اتفاقایی که در میدونی که دولت تقریبا 60% از سهام اینا رو داره، ولی بانک ها بانک های دولتی نیستن، بانک ها شخصی هن. بله. سرمایه گذار ها با اینکه ما میگیم بانک مرکزی میگیم، ولی بله. مرکزی همینطوری بدون اینکه افراد سرمایه گذاره شخصی هستن. بله. دولتی نیستن، اینجا حکومت دولتی نداره. بله. میدونین انتخابیه. بله. و روی این حساب سرمایه گذاره که اونجا هستن به فکر من و شما نیستن، اونقدر که به فکر خودشونن. بله بله. بیشتر به فکر خودشونن. سرشون کلا رفت دفعه قبل، سر اونا هم کلا نرفت واقعا. اگه بدونین کسایی که برای اونا سرمایهشون رو میارن کیا هستن، باور بکنین یا نه، 50% از پولی که از دست رفت از کشورهای آسیای دور اومده بود. یعنی سرمایه گذارهایی که بله. پولاشون سال 2006 از دست دادن از کشورهای آسیایی اومده بودن. صحیح. پس این بانک ها بیشتر به فکر خودشونن. کانتری وایت رئیسش ایتالیایی بود که رفت ایتالیا، الان دارن سعی میکنن پیداش کنن برش گردونن. چون میگن خوب. اون خیلی خوب برد. شما فهم میکنید خانم اگر دوره بعد انتخابات جمهوری خواهیان موقعیت شرایطش فرق میکنه، فکر میکنید؟ من یه چیزی که در رابطه با کشور امریکا متوجه شدم اینه که کشور امریکا که یاد گرفتم، کشور امریکا
میدونی که من کرد هستم. بله. کشور آمریکا تقریبا مردمش رو من یه جورایی مثل کردها میبینم. چه جمهوری خواه باشن، چه دموکرات باشن، چه حد متوسط باشن، همه پشت همن. یعنی بعد از انتخابات همه با هم دست میدن، همه با هم یه واحد میشن. بله. و با هم با همن. یعنی کشور، یعنی ولی معمولا در کنگرس و سنا این اتفاق نمیفته. معمولا اونجا زد و خدا دکور هست یه مقداری، ولی واقعا پشت مردمان. یعنی شما فکر کنید که این پولایی که واریز کرد، با اینکه مخالف بودن خیلی‌ها که اوباما داره، مثلا پرزیدنت اوباما داره پول چاپ میکنه، ولی انتخابات، یعنی اومدن انتخابش کردن دوباره. چرا؟ بخاطر اینکه به مردم گفتن اول مردم رو کمک کنیم، برامون مهم نیست. پس واقعا وحدت با هم بودن رو دارن. بله. وقتی که میرسه به پاش. نه. حالا کی انتخاب بشه، به چه صورت میره، واقعا چون سواد سیاسی اصلا تازه فهمیدم ندارم. چون آدم سنش که میره بالا میفهمه که اینا یک سوادای به خصوصی میخواد که آدم بخواد راجعش بدونه. خب به هر حال شما تو بخش اقتصادی یه ارزیابی در ارتباط با مسائل رویدادهای روز خواهنخواه باهاش برخورد میکنید، روبرو هستید. ببینید به طور کلی همونطور که براتون گفتم، به نظر من ما چون از دوره صنعتی به دوره تکنولوژی داریم تغییر پیدا میکنیم، اتفاقاتی که داره الان میفته، سیستم داره عوض میشه. بله. و این دست هیچ دولت و ریشه دولتی که دموکرات باشه یا ریپابلیکن نیست، این یه چیزیه که به خاطر گذشت زمان داره عوض میشه و جوانهایی که دارن میان طور دیگه‌ای رهبری رو میخوان و مسئله نگاه میکنن. همونطوری گفتین اونا طور دیگه نگاه میکنن. جوان هایی که الان هستن، اکثر پدر مادرها موافقن وقتی من باشون صحبت میکنن، مثل ما فکر نمیکنن که ما باید خونه داشته باشیم، ما باید ماشین خیلی عالی داشته باشیم. اونا خیلی زندگی هاشون رو میخوان بدون سختی تر از ما زندگی کنن، میخوان زندگی کنن. بله. جوان های الان بیشتر میخوان زندگی کنن. بله. میدونین خانم پورنگ، من یک بار دیگه تلفن خانم پورنگ رو یادآوری کنم، با کد 949-552-6060 و تلفنی که مربوط به آقای پورنگ بوده و ایشون گرفتم، کد 310-20-3-616. آقای پورنگ با این شماره جواب میدن یا دیگه؟ نه، من جواب میدم ولی تلفن آقای پورنگ به شما میدن. خب این آقای پورنگ این تلفن رو تبلیغ کردن براشون رو آگهی بهتر. بله. برای بالای مثلا 35 سال شاید. دقیقا. بله. و خب دیگه تلفن افتاده بود اونجا دیگه. آره من گفتم که شما که چیزی به من ندین در این ازدواج، من تلفنش رو میبرم. خیلی آقای پورنگ، خانم مینا خوره ببین چقدر زن عرض کنم که قانعی هستش، با یه تلفن راضی شدن. بله. کد 310-20-3-616. بله. خب ولی میدونم که شما همیشه یار و یاور آقای پورنگ بودین و بهتونم تبریک میگم. خیلی مشکرم. و من در این دو سه دقیقه که وقت هستش دو سوال رو با هم مطرح میکنم. این که یک، این ریتا آپندانش در چه شرایطیه؟ دو، شما برای کلاینت های خودتون واقعا چه مقدار وقت میگذارید و چه کلاینت هایی شما حوصله شما رو سر میبرن؟ بهره ها بعد از اینکه یه دایو یا یک سقوط خیلی زیاد داشت به طرف بالا رفته، به خاطر مارکت، استاک مارکت، کسایی که بودن، بهره ها بالا پایین میره، ولی تقریبا همون حدودی که بودن. کلاینت ها هیچ کی واقعا اگر من بتونم وقت منو سر نمیبرن. بله. حقیقتا نمیبرن. من بعضی اوقات خسته میشم، کلاینت ها وقت واقعا زیاد میگیرن. زیاد طبیعتاً. ببین، برای اینکه خرید و فروش خانه یک اتفاقی که برای زندگی یک شخص 5 یا 6 بار میفته و حق دارن که وقتی میان میخوان راجع به همه چی صحبت کنن. و آدم باید بشینه به درد دلشون گوش کنه، بقیه باید بفهم که چی میخوان از من. چون من مجبورم بیتوین لاین رو بخونم. ممکنه بیان بگن روز اول ما یه خونه میخوایم 4 اتاق خواب داشته باشه، ولی وقتی باشون صحبت میکنم میفهم که 4 اتاق خوابی که میخوان داشته باشه، میخوان سقفش بلند باشه، سقفش کوتاه باشه، میخوان نورانی باشه، میخوان اینطوری باشه، اتاق بچه‌شون میخوان نزدیک به خودشون باشه و خیلی مسائل دیگه. ایرانی‌ها به طور کلی آدمایی هستن که با احساس همه کاراشون رو میکنن، حتی خرید و فروش خونه‌شون. بسیار خوبیشونه، عالیه. خوبه دیگه، نه اینجوری خیلی عالیه، خیلی عالیه. در روز چند کلاینت می‌بینی شما؟ به صورت
همیشه فرق میکنه، 4 تا 5 تا صحبت. من اکثرا پای تلفن هستم تلفون. که وقتی خونه میرسم دیگه با هیچ کی حرف نمیتونم بزنم. خب به حال خیلی تشکر خانم، ان شاء الله باز هم در هفته‌های بعد شما وقت داشته باشید من از شما دعوت کنم. از شما خیلی متشکرم، خیلی ممنون از شما، خیلی ممنون که به زنگ میزنید، خیلی لطف میکنید، مرسی. اجازه بدین من در پایان برنامه باز هم یک بار دیگر از آرتین عزیز خواهش کنم شما تلفنشون رو بر روی صفحه ظاهر کنن. کد 949-552-6060 و 310-20-30-16. بله. با تشکر از شما که نظارگر برنامه بودید و سپاس از آقای آرتین کارگردان فنی برنامه و یک دنیا تشکر از شما که دعوت من رو قبول کردید. خیلی سپاس گذارم. شب شما بخیر. سلام. اگر قرار بود در این سالها من و شما پیام دیراشنای بابام بهتر میتوان خانه بهتر خرید را فراموش کرده باشیم، با اینکه فردا خیلی دیر است اما هنوز دیروز تمام نشده و هنوز هم میتوان بابام بهتر خانه بهتر خرید. برای خرید خانه بهتر، برای فروش بهتر خانه و نیز برای گرفتن بهترین وام با من مینا پورنگ تماس بگیرید. تلفن های 949-552-6060 و 310-20-30-16.